من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. بسم الله الرحمن الرحیم. ان الحمد لله نحمده و نستعینه و نستغفره و نعوذ بالله من شرور انفسنا و من سیئات اعمالنا. من یهده الله فلا مضل له و من یضلل فلا هادی له و اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له و اشهد ان محمدا عبده و رسوله. بینندگان عزیز و گرامی، سلام و رحمت و برکات الهی بر یکایک شما بزرگواران. برنامه دیگر از رشته برنامه حیات طیبه رو تقدیم حضور شما بزرگواران میکنیم با یادآوری این راهنمود الله عزوجل که من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحینه حیاتا طیبه. مرد و زنی که کارش صالح و شایسته انجام بده به شرط اینکه مؤمن باشه، الله سبحانه و تعالی بهش با قطعیت و تأکید خبر میده که فلنحینه حیاتا طیبه، او را از زندگی پاک و پاکیزه‌ای برخوردار میکنیم. حیات و زندگانی او در دنیا در مسیر و در چارچوب زندگی پاک و پاکیزه و حیات طیبه است و در آخرت هم از بهترین اجر و پاداش برخوردار میشه. بنابراین برای اینکه در سایه قرآن کریم از زندگی پاک و پاکیزه برخوردار بشیم، میبینیم که شرطش رو قرآن کریم در این سوره قرآن، در این آیه مبارکه از سوره نحل ایمان بیان میکنه و عمل صالح، و همین گوهر و جوهر اصلی زندگی مسلمان هست. به عبارتی دیگر، انسان مسلمان در تمام زوایا و ابعاد زندگیش، در لحظه لحظه زندگیش، برای درک حقیقت و برای پیمودن راه درست، بعد از شناختن درست این راه، نیازمند پیروی از کتاب خدا و سنت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم است. به عبارت دیگر، این زندگی در چارچوب ایمانی درستی معنا و مفهوم پیدا نمی‌کنه مگر با ایمان و باورمندی به وحی، قرآن و سنت و فهم اون بر اساس فهم بهترین های این امت، یعنی صحابه رسول الله صلی الله علیه و سلم و نسل های دیگری که و دو نسل بعدی که رسول الله صلی الله علیه و سلم از اونها به عنوان خیر القرون، یعنی بهترین نسل ها، یاد فرمودند. اینجا باری دیگر نکته و مسئله طلایی و مهم و قاعده اساسی رو برای کسب سعادت و رستگاری و شناخت درست زندگی خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی عرض میکنم. به عنوان انسان مؤمن، خانم و یا آقای مسلمان و با ایمان و باورمند میخواد از زندگی پاک و پاکیزه برخوردار بشه. شرط اساسی ایمان هست. شرط بعدی عمل صالح هست. ایمان چطور تعریف میشه؟ عمل صالح چطور تعریف میشه؟ این همون چیزی است که الله سبحانه و تعالی در قرآن کریم میفرماد ما فرطنا فی الکتاب من شیء. از فرمود سعادت، از بیان حقیقت و آنچه که اصل و شرط و مهم هست در فهم دین و قرار گرفتن در جرگه دینداران و مؤمنان راستین، از بیان اون در کتاب، در قرآن کریم کوتاهی نکردیم. ایمان تعریف شده، عمل صالح تعریف شده. بنابراین اگر سعادت و رستگاری رو میخوایم، اگر حیات طیبه و زندگی پاک و پاکیزه رو میخوایم، انتخاب ما باید انتخابی ایمانی مبتنی بر راهنمودهای قرآنی با تعریفی که قرآن از ایمان و با تعریفی که قرآن از اعمال صالح و شایسته داره باشه. و در غیر این صورت انسان نمیتونه ادعا بکنه که اهل ایمان هست و نمیتونه در مسیر درست زندگی قرار بگیره. شاید اینجا کسی این اعتراض رو مطرح بکنه که خب چه بسیار افرادی که به دین، به اسلام، به قرآن باور ندارن ولی تو زندگیشون خیلی راحت هستند. کسی که این سوال رو مطرح میکنه توجه نکرده
به این هشدار الهی که سنستدرجهم من حیث لا یعلمون. زندگی دنیا زندگی مبتنی بر امتحانات و آزمون هاست. حیات طیبه لزوماً بدین معنا نیست که من به عنوان انسان مسلمان باورمند به قرآن که در تلاشم کار خوبی انجام بدم در زندگیم دچار چالش نشم، دچار فقر نشم. حیات طیبه به معنای ثروت مادی نیست. حیات طیبه به معنی زندگی پاک و پاکیزه است که نگاه انسان مسلمان به مادیات و برخورداری از ثروت یا عدم برخورداری از ثروت، یعنی به ثروت و فقر، در هر حالت نگاهش اینه که این آزمون الهی در زندگی دنیاست. آنچه که براش مهمه اینه که در این آزمون و آزمایش چه ثروتمند باشه و چه فقیر باشه سرفراز و پیروز و موفق بیرون بیاد. چه بسیار ثروتمندانی که از لذت زندگی نابرخوردارند، از لذت زندگی محرومند، چون زندگیشون پوچه، باورمند نیستند. افحسبتم انما خلقناکم عبثا و انکم الینا لا ترجعون. زندگی رو عبث میبینه، زندگی رو لذت‌های زودگذر دنیا میبینه، زندگی رو و کامجویی از زندگی رو در کامجویی افسار گسیخته و خارج از تشکیل خانواده و ازدواج شرعی و ارتباط افسار گسیخته با دیگران میبینه. پناه بر الله سبحانه و تعالی. آرامش و آسایش رو در عقده‌ریزی و در عصبیت و عصبانیت در برابر دیگران میبینه. اگر کسی بهش بد کرد این انگیزه رو نداره که ازش بگذره. بسیار بسیار عصبی و متعصب هست. اما انسان باورمند، بله ما انسان‌ها به طبیعتی که الله سبحانه و تعالی ما رو بر اساس اون خلق کرده ممکنه در کارهای عجله بکنیم، تصمیمات غلط بگیریم، خوب و موفق از چالش‌ها بیرون نیایم. اما وقتی که باورمند باشیم، وقتی که بر اساس یک تصور و باورمندی و نگاه درست به زندگی مسائل مختلف رو ببینیم، خوشی‌ها و ناخوشی‌ها رو در این چارچوب ببینیم، اونجایی که چالشی پیش میاد به خوبی میتونیم پشت سر بگذاریم. اونجایی که مشکلی پیش میاد به خوبی میتونیم پشت سر بگذاریم. چون زندگی دنیا رو محل عبور و گذر به سوی زندگی حقیقی و جاویدان میدونیم. بنابراین برای اینکه رفتارهای ما رفتارهای مناسب و شایسته باشه، باید اینهایی که عرض میکنم دو قاعده اساسی است. اصل نیت خودمون رو در چارچوب زندگی بر اساس اون حکمتی قرار بدیم که به خاطر اون آفریده شدیم. و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. ما به دنیا نیومدیم که، معذرت میخوام خدا حفظتون بکنه و گرامیتون بداره، ما به دنیا نیامدیم که چند صباحی در این دنیا همچون حیوانات بخوریم و بیاشامیم و ضرورتها و غرایز خودمون رو برآورده بکنیم. اینها عوارض زندگی ماست، اینها مسائلی است که در زندگی ما وجود داره. برای این منظور، برای این که از زندگی پاک و پاکیزه برخوردار بشیم، باید نیت خودمون رو، چارچوب زندگی خودمون رو، نظم و تنظیم و انضباط زندگی خودمون رو بر اساس حکمت آفرینش خودمون قرار بدیم. و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. هدف زندگی ما، هدف از آفرینش ما که الله سبحانه و تعالی ما رو آفریده، حکمت آفرینش ما در این خلاصه میشه که الله رو به یگانگی عبادت بکنیم. توحید، اخلاص، که جای جای قرآن کریم بر این نکته تاکید میکنه. و زندگی پاک و پاکیزه بدون توحید ممکن نیست. موضوع دوم و قاعده طلایی دوم تبعیت از رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین. دو حدیث رو من در اینجا به عنوان دو قاعده زندگی، عملگرایی در زندگی بر اساس راهنمودهای الهی عرض میکنم. به گمانم همین دو حدیث برای اینکه ما
سعی بکنیم و این انگیزه رو داشته باشیم که در مسیر حیات طیبه قرار بگیریم کفایت میکنه. عملگرایی اصل و اساس هست در شکل ظاهری و باطنی اون. اعمال باطنی نیت هست، ایمان هست، باور قلبی هست. گرچه ایمان صرفاً به باور قلبی بر نمیگرده، بلکه علاوه بر باور قلبی اعتراف زبانی و عمل به اعضا و جوارح رو هم میطلبه. اما در اون بخشی از ایمان که جزو اعمال باطنی است، نیت خالصانه بسیار بسیار حائز اهمیته و در رابطه با همه اعمال باطنی. و از این روست که یک، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند انما الاعمال بالنیات. اعمال به نیت ها بستگی داره. برای اینکه عملی خوب باشه، این حدیث رو علما میگن که یک اصل هست از زبان رسول الله صلی الله علیه و سلم درباره اعمال باطنی، چون نیت اون چند و چون اعمال باطنی است که محلش در قلبه. انما الاعمال بالنیات، اعمال به نیت ها بستگی داره. اگر نیت خالصانه برای الله باشه عمل پذیرفته میشه، اگر خالصانه برای الله نباشه اون عمل پذیرفته نمیشه. حالا یکی میاد میگه که من خالصانه عملی رو انجام میدم که به گمان من درسته پس الله میپذیره. خیر، این گونه نیست، بلکه دومین شرط اساسی برای اینکه عملی خوب باشه و پذیرفته بشه، علاوه بر اینکه اخلاص باید درش باشه، دو، متابعت از رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبی اجمعین. و بر این اساس رسول الله صلی الله علیه و آله بیان فرمودند که هر کسی کاری انجام بده که اون کار در دین و راهنمود رسول الله صلی الله علیه و آله وجود نداره، اون عملش مردود هست. من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه فهو رد. این دو قاعده اساسی برای ما قانونی بزرگ و بلکه بسیار بسیار حیات بخش رو در مسیر زندگی نشون میده. میخوایم در سایه قرآن و در سایه سنت از زندگی پاک و پاکیزه برخوردار بشیم. یکی دو جلسه گذشته پیرامون زندگی در پرتو قرآن مطالبی تقدیم حضور شما شد. اینجا تمرکز ما بیشتر بر زندگی در پرتو سنت هست که لازمه برخورداری از حیات پاک و پاکیزه است. چرا؟ دلایلش فراوان هست. چون این امر الهی است. همین قرآن که اساس زندگی ما باید باشه و برنامه اساسی زندگی ما و قانون اساسی زندگی ما بیان میکنه که در کنار اطاعت از الله از رسول اطاعت بکنید. چون رسول الله صلی الله علیه و آله حامل وحی هست، چه نوع قرآنش چه وحی تلاوت نشدنی که همون سنت میشه. و موضوع به همینجا ختم نمیشه. خوشبخت‌ترین خانواده، خوشبخت‌ترین زن، خوشبخت‌ترین انسان، خوشبخت‌ترین مرد، خوشبخت‌ترین انسان روی کره زمین کسی میتونه باشه که از رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبی اجمعین تبعیت بکنه. چرا؟ چون رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم سمبل و نماد بلکه الگو و سرمشق هست شخصیت ایشون در زندگی انسان، در اخلاق، در ایمانیات و اعتقادات و در اعمال و کارهای خوب و صالح و شایسته. و به این خاطر خوشبخت‌ترین بانوان در تاریخ بشریت همسران رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم هستند. چرا؟ هم در دنیا هم در آخرت. در دنیا چرا؟ چون اخلاق محمد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم قرآن بود. زمانی که از ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله عنها سوال میشه که درباره اخلاق رسول الله صلی الله علیه و سلم از ایشون سوال میشه، پاسخ میده کان خلقه القرآن. اخلاقش قرآن بود. علاوه بر این رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم الگو هستند، البته برای کسی که بخواد از ایشون الگو برداری بکنه. لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه. برای کسی که به آخرت ایمان داره، به دیدار الله امیدوار هست
و الله رو فراوان یاد میکنه، در شخصیت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم الگو و سرمشقی نیکوست. و بر این اساس هست که برای انسان مسلمانی که به دنبال زندگی سعادتمندانه هست خیلی خیلی مهمه که توجه داشته باشه به این که الله چه فرموده، توجه داشته باشه به این که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم چه فرمودند. زندگی سعادتمندانه در پرتو ایمان راستین مستلزم پیروی از کتاب خدا و سنت رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین هست. نظام زندگی دنیا مبتنی بر اسباب هست و ما انسان‌ها مرکب از جسم و روح در زندگی خودمون برای اینکه سعادتمند باشیم باید اسباب حسی و معنوی رو به کار بگیریم. برای رفع گرسنگی غذا میخوریم، برای رفع تشنگی از آب استفاده میکنیم، برای حفاظت خودمون از گرما و سرما لباس میپوشیم، برای رفع تاریکی از نور و انرژی استفاده میکنیم. اینها اسباب مادی و حسی زندگی ماست. برای رفع بیماری به پزشک مراجعه میکنیم، از دارو استفاده میکنیم. اما این همه زندگی نیست. با مادیگرایی محض نمیشه درست و سالم زندگی کرد، چون این با ساختار وجودی ما در تعارض قرار داره. ما علاوه بر اینکه این پیکر خاکی متشکل از جسم و ترکیب یافته از گوشت و پوست و استخوان و سلولهای پیکر خودمون هستیم، در ساختار وجودی ما روح هم قرار داره و معنویات ضرورت زندگی ماست و تأمین غذای روح و توجه به معنویات شرط و اساس هست برای سعادت و رستگاری. اما ما خودمون نمیتونیم برای خودمون کافی باشیم. برای فهم زندگی، درک درست زندگی، بنابر شرایطی که داریم، بنابر محدودیت هایی که داریم، علم ما، دانش ما، توانایی درک ما ناقص و محدود هست، مطلق نیست. و از اون جهت که در بسیاری از موارد خیر و شر خودمون رو نمیدونیم، از این روز که الله سبحانه و تعالی برنامه سعادت و رستگاری رو در اختیار انسانها قرار داده. برای همه مردم پیامبرانی رو فرستاده که این سلسله پیامبران رو با بعثت محمد و رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ختم کرده، با برنامه کاملی که در اختیار بشر قرار داده. بنابراین اگر سعادت و رستگاری میخوایم، جز در سایه فهم قرآن، فهم سنت، عمل به قرآن و سنت مبتنی بر اون روشی که بهترین های این امت در رأس اونها صحابه فهمیدند و عمل کردند، جز در این راه و روش سعادت و رستگاری نیست. و اگر هم به صورت مقطعی کسی از بخشی از زندگی خودش به عنوان یک ناباور لذت ببره، این استدراج هست، این امتحان هست، این آزمون هست. اصل سعادت و رستگاری و هدایت و رسیدن به مقصد در تبعیت از فرامین الله سبحانه و تعالی و پیروی از سنت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به فهم صحابه بزرگوار و دیگر نسل‌هایی است که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم از اونها به عنوان بهترین نسل‌ها یاد فرمودند. به پایان این قسمت از برنامه حیات طیبه رسیدیم. با یکایی که شما بزرگواران خداحافظی می‌کنم. الله یگانه معبود بر حق، نگهدارتون.